رفقا سلام. 3 تا iOS همزمان با هم منتشر شد. iOS 17.6 نسخه رسمی، دومین پابلیک بتای iOS 18 و اولین بتای iOS 18.1 منتشر شد. مطمئنا سوالات زیادی دارید، تو همین ویدیو همه رو بهتون جواب میدم. iOS 17.6 که خب ادامه آپدیت های iOS 17 نسخه رسمی، خیلی وقت بود رو iOS 17 آپدیت نداشتیم که اومده. اگر رو iOS 17 هستید حتما آپدیت بکنید. تغییر خاصی نداره و بیشتر رفع باگه. دومین پابلیک بتای iOS 18 منتشر شد، اون هم تغییر عجیب غریبی حداقل من توش ندیدم، جز اینکه مثلا ویجت هاتون تو حالت معمولی که هستید میتونید از ویجت ها تو حالت دارک هم استفاده کنید. یه سری والپیپر برای کارپلی اضافه شده، تغییراش این دسته. و نکته مهم، برای اولین بار اپل قبل از انتشار نسخه رسمی یه بتای iOS 18.1 داده. یعنی همیشه نسخه رسمی میومد بعد از مثلا 1 ماه میرسید به 18.1 که منتشر کنه. الان اومده اولین بتای 18.1 رو داده. برای چی؟ برای اینکه اپل اینتلیجنس رو قبل از اینکه رو نسخه رسمی بیاد تست بکنه. نسخه رسمی که بهتون گفتم شهریور میاد و اپل رسما اعلام کرد که اپل اینتلیجنس رو نسخه رسمی اضافه نمیشه و روی نسخه 18.1 نسخه رسمی 18.1 اکتبر، یعنی تو پاییز میاد، اضافه میشه اپل اینتلیجنس. یعنی تو شهریور آیفون های 16 که بیاد اپل اینتلیجنس رو نداره و همینطور آیفون های 15 پرو مکس، 15 پرو و پرو مکسی که تو شهریور به نسخه رسمی iOS 18 آپدیت بکنن اون موقع اپل اینتلیجنس رو ندارن. این نسخه 18 که اومد که دقیقاً همین کار رو انجام بده، یعنی قبل از اون نسخه رسمی بتونه فیدبک بگیره، اپل اینتلیجنس رو تستش بکنه. روی چه گوشیایی میاد؟ خیلی از دوستان به من گفتن ببینید خب این اپل الان میخواد اپل اینتلیجنس رو تست بکنه. این اپل اینتلیجنس روی آیفون های 15 پرو، پرو مکس، آیپد ها و مک هایی که چیپ ام دارن، از ام به بالا دارن میاد. پس خب 18 هم قاعدتا رو همین دیوایس ها فقط نمایش داده میشه و میتونن نصب بکنن. من یه اسکرین رکورد روشن میکنم. الان دوستانی که آیفون 15 پرو یا پرو مکس دارن آپدیت بکنن به در واقع 18.1، بازم سیریشون همون حالت معمولیه. ببینید سیری، میبینید که تغییری نکرده، همون سیری معمولی رو میبینید. برای فعال کردن اپل اینتلیجنس باید برید توی سیتینگز و قسمت اپل اینتلیجنس ان سیری. اینجا یه ویت لیست داره، باید روش بزنید و برید تو ویت لیست. یه چند ساعت طول میکشه، من از ظهر زدم هنوز فعال نشده و یه سری فایل‌ها رو دانلود میکنه و بعد از اون برای شما فعال میشه اپل اینتلیجنس و میتونید استفاده بکنید. یه قابلیت جذاب دیگه‌ای که به iOS 18.1 اضافه شده، قابلیت ضبط تماسه. من الان از یکی از دوستان میخوام با من تماس بگیره، من تست کردم خیلی باحال کار میکنه و خب قاعدتا الان شما روی نسخه های دیگه بتای در واقع iOS، من یه لحظه اینو اسکرین رکوردم قطع میشه چون تماس گرفته، بهتون نشون میدم رو دوربین. رو نسخه های دیگه بتا ندارید اینو، چون فقط رو 18.1 اومده. 18.1 هم که گفتم دیگه رو آیفون های 15 پرو، پرو مکس و آیپد مک هایی که چیپ ام به بالا دارن قابل تسته. و ببینید الان با من تماس گرفتن، این جلو و این بالا یه دونه دکمه ای اضافه شده که وقتی روش بزنیم، حالا من میگیرم ببینید جلو، ببینید یه در واقع علامتی میاد که داره میگه به شما که در واقع این داره رکورد میکنه مکالمه شما رو. یه نکته جالبی داره، اون فردی که اونور پشت خط هست دقیقاً بهش میگه که تماس شما داره رکورد میشه و زمانی هم که استاپ میکنی باز به اون فرد پیام میده، بهش میگه که این رکورد کردن استاپ شده و میاد توی در واقع نوت اینجا نمایش میده و میتونید پلی کنید و اون تماس صوتیتون رو که ضبط کردید ببینید. کیفیت خیلی خوبی داره، خیلی هم روال و خوب کار میکنه. پس ضبط مکالمه هم به در واقع اولین بتای iOS 18.1 اضافه شده. برای این قابلیت رکورد کردن مکالمه و اپل اینتلیجنس هر زمانی که برام فعال بشه یه ویدیو جدا میسازم کامل بهتون توضیح میدم. تو این ویدیو فقط میخواستم این آپدیت های جدید رو بهتون بگم اومده و علت این که خیلی از دوستان به من پیام دادن که چرا ما اولین بتای 18.1 رو نمیبینیم همینه که باید 15 پرو یا پرو مکس باشید تا
براتون نمایش داده بشه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حتما با لایک و کامنت از ما حمایت کنید، سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید و منتظر قابلیت اپل اینتلیجنس، قابلیت رکورد کردن مکالمه و همه چیزایی که اضافه شده تو ویدیوهای بعدی باشید. دمتون گرم، خیلی مخلصم.